ویلهلم و یاکوب پس از اتمام تحصیل مجدداً به شهر کاسل نقل مکان می‌کنند و آغاز گردآوری مجموعه افسانه‌ها یا کیندرون هاوس مرشن که امروزه به عنوان اصلی ترین اثر این دو برادر شناخته میشه، به دوران زندگی مختصدانه و گوشه‌گیر اونها پس از فارغ التحصیلی در سال 1806 در شهر کاسل برمیگرده. در 1814 ویلهلم و یاکوب به همراه خواهرشون شارلوته به این آپارتمانی که در پشت سر من میبینید که در ضلع شمالی دروازه ویلهلم در خیابان ویلهلمز علیه کاسل قرار گرفته نقل مکان کردند و در این آپارتمان سکنا گزیدن. این آپارتمان محلیه که تعدادی از آثار معروف این دو برادر درون اون نوشته شده. کیندرون هاوس مرشن که داستان‌های کودکانه و خانگی میشه اون رو ترجمه کرد و شاید با یک کمی اغماض و با یک رویکرد دیگه داستان‌های کودک و خانواده هم بشه اون رو نامید. اما به هر صورت این مجموعه داستان‌ها از تخیلات برادران گریم سرچشمه نگرفته، بلکه اونها از فرهنگ عامه، از داستان‌هایی که سینه به سینه در بین مردم جرمن نقل می شده این داستانها رو گردآوری کردند و در نهایت ثبت کردند. نکته‌ای که بسیار مهمه در این زمینه اینه که برادران گریم به سراغ منابع مختلفی رفتند و ورژن های مختلفی از این داستان ها رو شنیدن و با یک وسواس بسیار زیاد تلاش کردند که پرجزئیات ترین و دقیق ترین روایت رو برای کتابشون انتخاب کنند. اونها در طبقات مختلف اجتماعی به دنبال راویان و قصه گوها گشتند و در میان منابعشون هم از طبقه مرفه و تحصیل کرده و هم از طبقات فرودست نظیر دهقانان و کارگران به چشم میخورن. از طرف دیگه اونها معدود نسخه های مکتوب موجود از این قصه ها رو بررسی کردند و چنین در فرهنگ های شفاهی و آثار مکتوب سرزمین های مجاور نظیر اسکاندیناوی و شرق اروپا هم به دنبال داستان‌های همسان و یا ریشه‌های داستان‌هایی که شنیده بودند هم گشتند و به طور کلی شیوهی که این دو برادر برای گردآوری دقیق، علمی و همچنین ثبت این داستان‌ها با لحن‌های یکسان و سپس یک دست کردن کل مجموعه استفاده کردن بعدها به عنوان یک شیوه منبع و مرجع مورد استفاده قرار گرفت. یکی از مهمترین راویانی که این دو برادر در مسیر گردآوری این داستان‌ها با اون برخورد کردند، دروتیا فیهمان، زنی کشاورز از روستای نیدرزبرگن بود. کاترینا دروتا پیرسون دختر یک مسافرخانه‌دار بود. اجداد اون سالیان سال قبل از تولدش از کشور فرانسه به دلیل یک اختلاف سیاسی و یک قائله سیاسی به آلمان اومده بودن، به ایالت هسن و به شهر کاسل و به نوعی اینجا پناهنده بودن. این دختر در دوران کودکیش به دلیل اینکه توی مسافرخانه پدرش کار میکرده با بسیاری از بازرگانان، گاریچی‌ها و مردمی که به این مسافرخانه رفت آمد داشتن هم کلام شده بوده و داستان‌ها، افسانه‌ها و حماسه‌های زیادی رو از زبون اینها شنیده بوده و دقت خیلی خوبی به خاطر سپرده بوده. در سال 1777 دروتیا با نیکولاس فیهمان خیاط ازدواج میکنه و 10 سال بعد در 1787 به روستای نیدرزبرگن میاد و در اینجا به عنوان یک زن روستایی زندگیش رو ادامه میده. چندین سال بعد شوهرش فوت میکنه و خودش با کاشت محصولات مختلف توی باغ و فروش اونها روزگذران میکنه و عملاً امرار معاش خانواده‌ای که متشکل از اون و 7 فرزندش بوده رو به این شکل بر عهده میگیره.
در زمانی که برادران گریم اون رو ملاقات میکنن، در واقع اون رو به عنوان یک زن روستایی میشناسن و پای صحبت‌ها و داستان‌های اون میشینن. در سال 1813 خانم فیمان با برادران گریم ملاقات میکنه و بیش از 40 افسانه جدید رو برای اونها نقل میکنه و تعریف میکنه و نزدیک به 38 افسانه‌ای که برادران گریم از اونها مطلع بودن و در کتابشون آورده بودن رو با جزئیات بیشتری برای اونها تعریف میکنه و این به این معنی که یه تعدادی نزدیک به 70 داستان از مجموعه برادران گریم تحت تأثیر روایت‌های خانم فیمان. بر روی این یادمان سنگی نوشته شده که در این کلیسا و در واقع در قبرستان کنار این کلیسا خانوم دروتا فیمان آرمیده یا در واقع اینجا دفن شده، کسی که بسیاری از داستان‌ها و افسانه‌های برادران گریم رو که در کتابشون آوردن رو برای اونها تعریف کرده. نکته جالبی که در مورد خانم فیمان باید بدونیم اینه که یکی از محققین متخصص در امور برادران گریم اشاره میکنه که این خانم یک نسبت با یوهان ولفگانگ گوته هم داشته، به نوعی گوته پنجمین پسرعموی این خانم هم بوده که نکته جالبیه.